سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدین به جلسه 26 از پکیج آنریل انجین 5 و ورکشاپ اول و قسمت سوم از ورکشاپ اوله. خب بچه ها، جلسات پیش ما صحنه رو وارد کردیم و نورپردازی تا حدی انجام دادیم، در حدی که بتونیم یه سایه خوبی داشته باشیم و نکنید سایه های خیلی خوبی داریم اینجا و سایه های مثلا در واقع ترکیبیه که بین سایه های مصنوعی و طبیعی که ترکیب شده، آره یه سایه خوبی به ما داده. تو این جلسه میریم سراغ متریال و یه سری نکات در مورد متریال بگم و یه سری متریال آماده بیاریم و یه سری متریال خودمون درست بکنیم. اولین متریالی که بچه‌ها می‌خوایم بدیم به کار متریال کفه. سعی کنید بچه‌ها اولین کاری که کلا تو متریال انجام بدید توی صحنتون، سعی کنید که به بزرگترین حجم اول متریال بدید، بعد ریز بشید. مثلا این دفعه این نرید مثلا اینجا مثلا به این پیچ اینجا مثلا متریال بدید، اصلا این اشتباهه، خسته میشید. میدونی چی میگم؟ حالتون هم متریال به هم میخوره. سعی کنید که کلا هم متریال بزرگ مثلا کف، سقف، دیوار و بعد برید سراغ متریال نمیدونم این فریم پنجره و نمیدونم مبل و این چیزا. پس بچه‌ها بریم که متریال رو در واقع انجام بدیم. من کویکسل بریج میخوام ترکیبی استفاده بکنم با متریالایی که خودمون میخوایم بسازیم. بریم بچه‌ها یه نکته بهتون بگم. نمیدونم یه نفر میاد میگه که آقا متریال نمیدونم فلز رو مثلا خودمون بسازیم. مثلا ببینید موقعی که وقتی که آمادش وجود داره، خب شما هیچ وقت نمیاد وقتتون رو بذارید واسه ساختن متریال مثلا فلز. شما هر چقدر حرفه‌ای بسازید مثل متریال خود اینجا کویکسل نمیشه. خب و هست دیگه، متریال فلز پره. چه کاری الان بگیم خودمون بسازیم؟ من فقط جلسه پیش بهتون گفتم که بدونید متریال فلز چجوری ساخته میشه، متریال کثیف چجوری ساخته میشه. یه موقع مثلا به اینترنت دسترسی نشید، بتونید راحت‌تر مثلا برید تو اون جلسه ببینید و بیاید بسازید. ولی این جلسه قراره ترکیبی کلا استفاده بکنید. بریم یه سراغ متریال کف. یه متریال کف میخوایم پیدا بکنیم. چجوری پیدا کنیم؟ میام قسمت هوم، اینجا یه کالکشن برای ما داره. بگیم میزه مثلا کالکشن داخلی میبینید براتون اینجا میاره. اینجا یه قسمت سورفیس داره که متریالایی که لازمه کلا همه اینجاست. یه قسمت داره میونه وود. الان میخوام متریال کف رو میخوایم درست بکنیم دیگه. دنبال متریال پارکت میگردم، دنبال متریال پارکتی که نه خیلی جیغ باشه نه خیلی حالت مرده‌ای داشته باشه، یه همچین تم رنگی داشته باشه. خب ببینید همین تم رنگی میخوام، ولی خب این حالت جنگلی ماننده. بچه‌ها سعی کنید که یه فیلد اشکن خیلی خوب داشته باشید که به مشکل نخوره دانلودتون. ببینید یه بالا توی قسمت‌های مختلفش ببینید چه متریاله. مثلا من خودم این متریال انتخاب کردم واسه این پروژه که آخر سر اصلا استفاده میکنم. یه متریال فوق‌العاده خوبیه و اسمش هم نکنید تو اینجا وود، بیاید اینجا تو بورد، مثلا بورد بیاید نکنید اینجاست، اسمش هم وودن نمیدونم فساد فلانه، ادامه‌اش دیگه ننوشته. متریالش خیلی خوبه بچه‌ها. این متریاله کف دیگه ای هم هست ولی خب بیشترش چون حالت کثیفی داره. ما نمیخوایم این صحنه رو کثیف کنیم، میخوایم یه خروجی تمیزی داشته باشیم. ببینید مثلا از این مثلا یه کوچیک میشه استفاده کرد، ولی خب مثلا داخل یکم بامپش زیاده. اینم همینطوره، یکم بامپش زیاده ولی خب میتونید استفاده بکنید. متریالای باحالیه. بکنید از این مثلا ببینید این متریال خوبیه. بذارید ببینم تصویرشو، تو اینجا همه این متریال خوبیه ولی خب بیشتر رو نماها استفاده میشه این و این مثلا واسه داخلی خیلی خوبن اینا. مثلا این متریال خیلی جالبیه. بعد بگردی بچه‌ها خیلی اینجا متریال هست، پر از متریال‌های مختلفه.
مثلا من اینو میزنم با همین کیفیت مدیوم دانلود بشه، های کوالیتی هم میتونی، ولی خب حجمش زیاده، من نمیخوام حجمشو خیلی خیلی زیاد کنم، برای همین در همیاد اوکیه. میره الان فیلش کنم، من به مشکل خورد، هی باید قطع وصلش بکنم که درست بشه. ببینید خیلی راحت دانلود شد. اینو میزنم چند بار روش و اینو میبندم میارم پایین. نکنید برام اومد، میدم بکف. نکنید الان زیاده، خیلی زیاده، اسکل زیاده، حالا میتونیم کمش بکنیم. ولی اینجا من متریال انتخاب کردم، اینو دانلودش هم کردم، حالا با کیفیت مدیوم ادو میزنم. اینجا اد میشه، اینجا یه فلش کوچیک تا اینم میتونید بزنید که اد بشه. اینو میدم به کار. خب ببینید الان اسکیلش خیلی بزرگه، میبینید خیلی خیلی بزرگه. شما خیلی راحت میتونید اینو چند بارش کلیک بکنید. اینجا برای ما پارامتر مشخص کرده، مثلا میذاریم روی 15 در 15 کوچیک بشه دیگه. نمیارم اینجا سیو. دوباره اینو بدم به کار. او بخشه بچه، اینجا روتیشن من زدم. اینو برمیگردیم حالت اولش، دوتا فلش رو میزنیم، اینو میزنیم، این فلش رو بزنیم همیشه پایین تر در واقع بیاد. ببین خیلی خوب شد. 15 باز کمه، مثلا میذاریم 18 که یکم کوچیک تر بشه. یه نکته خیلی باحالی داره این متریال. بذار من یه روتیشن به این بدم. ببین بچه‌ها روتیشن میاد اینجا، الان این در واقع یه روششه. میایم اینجا و قسمت یو وی اینجا میایم و حالا میتونیم رو پروژکت بزنیم، میتونیم اینجا رو انتخاب بکنیم، یا روی این میتونیم بزنیم اینجا رو انتخاب بکنیم. روتیشن دیگه به خودتون بستگی داره. مثلا میتونیم بزنیم 90 اینوری بشه، اکسپت میکنیم و تمام. میبینید خیلی راحت برای ما اینجا اومد. تو این قسمت بچه‌ها الان یه ذره حالت رفلکشن نداره دیگه. میایم اینجا رافنس رو روشن میکنیم، مثلا میذاریم 5. ببینید خیلی باحال شد. میذاریم 14. این 0 و 1 همه این متریال ها نکنید یه حالت رفلکشن دار گرفت. اینو مثلا شما بذارید مثلا 8. ببینید دیگه ما اینو نداریم، میبینید رفتش. من میذارم 5. 5 نصف خیلی بهتره. میبینید عالی شد. الان خیلی خوب خودشو در واقع نشون میده. این از متریال کفمون فعلا همین میذاریم باشه و به نظر من عالیه. میریم متریال دیوار. ببین بچه‌ها متریال دیوار خودمون هم میتونیم بسازیم، ولی یه سری متریال خیلی باحالی داره داخل در واقع کویکس بریج، که مثلا متریالی مثل استاکوه. اینجا هم سرچ کنید میاره براتون به احتمال خیلی زیاد. من البته دانلود کردم قبلا. استاکو میدونم درست بنویسم فقط ناکیناش. حالا من یکیشو دانلود کردم. اینو میزنیم. معمولا استفاده میکنن توی پروژه ها، معمولا بیرون از پروژه استفاده میکنن، ولی خب داخلی هم استفاده میکنن که به نظر من خیلی جالبه. نکنید همچین متریالیه. یه وایسی تو کام اشتباه اومد. چند بار دیگه اینو میزنیم. ایناش ببینید خیلی متریال باحالیه. ببینید چه کیفیتی داره، میبینید خیلی خوبه. حالا همینو یه کوچولو من اسکیلش کم میکنم، مثلا میذارم 10 در 10. خیلی نمیخوام مشخص باشه. ببینید خیلی خوبه. این یه متریال قشنگ خیلی خوب و با کیفیتیه. ببینید همینو من میتونم بدم به این دیوار، میدم به این دیوار. میبینید اون جاهایی که دیوارا مثلا بنا مثلا اینجا به کابینت ها، به کابینت دیگه، کابینت ها قرار خودمون بسازیم، مثلا به سقف میتونید بدید. نکنید
یه متریال خیلی با کیفیت، میبینید قشنگ اون جای اون گچ ها همه چی معلومه، خیلی باحاله. میتونیم بدیم اینجا، نه دونه دونه خودتون باید درست کنید دیگه. اینجا بدیم، عالیه. میبینید خیلی خوبه. بچه‌ها یه متریال اینجا هست، البته این روشنه دیگه، فکر نمی‌کنم دیگه لازم باشه اینو روشنش بکنیم. اینجا بچه‌ها میتونید روشن کنید ها. اینجا میتونید نور مخفی بذارید که روشن بشه، که حالا من داخل پروژه دیگه نمیذارم. نکنید دارم متریال دیوار خیلی راحت دادیم، نکنید متریال بزرگ اوکی هم و خیلی عالی الان پیش رفتم. بریم سراغ متریال. یه متریال کابینت بسازیم، خیلی راحته بچه‌ها. یه متریال های گلاس خیلی باحال. یه رنگ اینو میدیم به رافنس، میایم پایین، دکمه 3 رو میزنیم. این دکمه 1 زدم اومده، دکمه 1 و کلیک چپ بزنید میاد. اینم 3 و کلیک چپ بزنید این میاد. اینو وصل میکنم به این، میکنم سفید. نکنید الان قشنگ معلومه، ولی خب خیلی زیاده. میزنیم 2، عالیه. میایم اینجا، اینو میدیم به این، میدیم به این. ببینید من خواهم رفلکشن یک کوچولو داشته باشه، نگاه کنید اینجا رو، میبینید الان شاید یکم کم باشه، میذارم 1/10. اینا هم میبندم، میبینید رفلکشن یک کوچولو اینجا هست. نگاه اینهاش، میبینید پنجره معلومه. این قشنگ یه متریال های گلاس خیلی باحالیه. الان به این بدم اینجا هم معلومه، میبینید خیلی خوبه متریالش. همین بچه‌ها برید به کابینت ها که حالا رنگش هم بچه‌ها میتونید تغییر بدید ها، مثلا همچین رنگی که هیچ کس خب اینجوری رنگ نمیذاره، ولی خب سیوش کنم. ببینید خوشگله ها، خیلی باحاله، نه واقعا قشنگه، رنگ جالبیه. میخوام حالا یه ذره از این رنگ همین استفاده بکنم، یه کوچولو همین حالت آبی رنگشو داشته باشه. میبینید یکم آبی زیاده. سعی کنید رنگای جیغ کلا ندید به کارتون. مثلا اینجا هم میتونیم بدیم از همین، یا مثلا کابینت ها کاملا جدا باشن از هم. ببینید این بالا من بدم، اینجا هم همینطور، اینجا هم همینطور. بریم اینور. اینا رو متریال بدید هر جایی که بخواید، متریال تغییر بدید دیگه همش با هم دیگه تغییر میکنه دیگه، لازم نیست خودتون اذیت کنید خیلی. خب مثلا اینجا نمیخوام از این متریال بدم، یه ذره جالب نمیشه. از این دوپلیکیت میگیرم نمیذارم، رنگشو میذارم سفید. میبینید اینو میدم به اینجا، سفیدش خیلی خوشگل میشه. همینجوری پرت میکنیم داخل پروژه، میبینید خیلی راحت، عالیه. حتی به اینا هم میتونیم بدیم، چرا زیاد توی دوربینمون نیست. اوکی، بذار من اینو بگیرم. اینو متریالش کجا بود؟ اینجاست. نمیدم به این. به بچه‌ها خیلی باحال شد. میخوام خیلی حال کردم با این متریال. حالا دوباره کلیکش میکنم، میام اینجا، به اینم میدم. ببینید خیلی متریال با کیفیتیه. الان با خودتون میگه آقا چقدر تعریف میکنی، آقا بس دیگه. خب همه جا رو دادیم تقریبا، یه اینجا مونده.
عالیه. اینجا هم دادیم. اینم از این. عالی. خب بریم بچه‌ها، جاهای اصلی ما متریال دادیم و اوکی شد. من اینو سیوش میکنم، یه سیو آل. اوکی. بریم بچه‌ها، معمولا اگه این صفحه اومد کنسل رو بزنید، دوباره سیو آل رو بزنید. اونایی که اتو داره بردارید. نکنه یه اتو داره اینجا، بردارید دیگه اون صفحه براتون نمیاد، کامل دیگه پروژهتون سیو میشه. هی مثلا چند تا فایل نمیشه و به نظر من اینجوری خیلی اوکی تره. خب حالا دیگه الان جاهای بزرگ رو متریالشو دادیم، حالا میریم جاهای دیگه، بریم چه متریالای دیگه. ما الان میخوایم اینجا شروع بکنیم از تلویزیون که خودمون میتونیم متریالشو بسازیم. میایم پس میسازیمش، یا از همین میتونیم دوپلیکیت بگیریم، یه دوپلیکیت میگیریم از این، میایم اینجا میذاریم مثلا 04. بچه‌ها اینا اسم خودتون میتونید بذارید، مثلا بدید متریال تلویزیون، متریال نمیدونم فلان. ولی من چون حالا وقت گرفت نشه هی مثلا تایپ بکنم، معمولا این کارو انجام نمیدم. برید همینو برمی‌داریم تیرش میکنیم، میدیم به این. فقط اینجا میایم میذاریم 5 دهم. میتونیم یه یکم اینجا بدیم. اوکی الان ساخته شده اصلا دیگه لازم نیست. میتونیم الان به این مثلا متالیک هم بدیم ها، یه کوچولو مثلا متال باشه. آره خب به نظر من اوکیه. آره خوب، عالیه، خیلی خوب شد. مثلا واسه اینجا همین هم میتونیم بدیم به این. ولی خب اگه دوست ندارید، یه سری متریال بچه‌ها پیدا کردم خیلی باحاله که قسمت متال میاد اینجا. یا بچه‌ها اینا یه سری متریال تخریب شدن اینجا الان میبینید. این فیلدشگر هم ماشاءالله خیلی داره اذیت میکنه. میبینید یه سری متالای خیلی باحالیه. ولی اینجا یه متال داریم به نام گان که حالت مات دارن و توی ماتیای مختلفن. مثلا واسه همونجا مثلا با تلویزیون این میشه استفاده کرد، نمیدونم الان واسه پایه های مبل اینا قرار استفاده کنیم. الان از همین میتونیم استفاده بکنیم، نمیدونم از این میتونیم، این مثلا همینو میذارم وارد میکنم. ببینید ایناش متریال خیلی باحالیه. البته این نیومده، ببخشید. نکنه میذارم الان این میاد. ایناش ببینید میدیم به همینجا، خیلی عالیه. حتی به اینجا هم میشه داد. ببینید بچه اینا میبینید اینجا تیکه تیکه است، یه حالت بدی داره، یک کوچولو میشه درستش کرد ولی خب مشکل از مدل سازیه بیشتر. ولی مثلا بیایید داخل این، بیایید اینجا سرچ کنید که مثلا تو 2 یعنی اینو بزنید، اینم بزنید، سیو کنید، یه ذره درست میشه. ببینید یه ذره که نه، اصلا کلا درست شد. حتی به اینجا هم میتونید بدید، ولی خب این مثل متریال کثیفه، این اصلا تلویزیون نمیخوام کثیف بشه. مثلا بیا به این کنترله بدید یکم باحاله. مثلا این LG رو ببینید بچه‌ها اینجا چرا اینجوری شده. مثلا شما میتونید همینو بگیرید، خب یه ذره ارتفاع شما اینجا لوکیشن داره دیگه، لوکیشنش ببین کجاست. اینو مثلا بزنید به علاوه مثلا 1/100 نکنید یه کوچولو بیاد بالا. الان قشنگ معلومه، میبینید اومد بالا. حالا دیگه ریز نشیم داخل پروژه، قرار اصلا زیاد ریز نباشه. نکنید به همینم میتونیم همین متریال رو بدیم، مثلا به فریم پنجره، یا مثلا از همینا، از این مثلا میتونیم به فریم پنجره بدیم، یا از این. البته طلاست. ببینید بچه‌ها مثلا طلا رو، متریال طلا یه جای خیلی باحالی که میتونه استفاده بشه لایه ایناست. ببینید اینا
خیلی کار خوشگل میکنه. یا مثلا اینجاست تو بعضی از پروژه ها دیدید استفاده میکنه، ولی خب این بالا خوشگل نمیشه. اینجا خیلی قشنگ‌تره یه دونه مثلا این وسط باشه، خیلی حالت جالب میگیره. مثلا به فریم پنجره هیچ موقع نمیان همچین چیزی بدن. یا مثلا از این بذارید من استفاده بکنم از این، ببینم این چجوریه. نه مثلا خوبه ولی خیلی چیزه در واقع براقش رو میتونم کم بکنم، ولی خب من از همین آماده ها در واقع استفاده بکنم که شما ترغیب بشید بیاد و استفاده بکنید. از این ببینم اینا که دانلود کردن این تیک داره بغلش، این منظورش اینه که دانلود کردی یه بار میتونی استفاده بکنی. آره از همین استفاده میکنم بچه ها. یه متریال مشکی باحال. متریال پردم بهتون میگم، این پرده ها رو بهتون میگم چجوری میتونیم متریال درست کنیم. پس الان این اوکیه. خب حالا از همین مثلا بخوایم به پایه های مبل یه استیل بدیم. خب یه حالت استیل میخوایم داشته باشه، میایم مثلا یه استیل استفاده میکنیم، یا مثلا به این میتونیم حالت استیل بدیم، یا میتونیم به اینا. ببینید یه حالت استیل با یا خوش استیل هستا بچه‌ها نکنید، میتونید اینجا استیل با کیفیت تر بگیره. البته دیگه استیل شده این نکنید، خیلی عالیه. میام اینجا میام اینو ببینید اینم دانلود میکنم، میذارم دانلود بشه. اینم متریال باحالیه که میتونیم ازش استفاده بکنیم. حتی این بچه‌ها این خیلی خوبه. باشه متریال چوبه که الان خودش چوب داره دیگه، ما اگه متریالش اوکی که هم میذاریم بمونه. مثلا این پرنده رو نکنید، خیلی باحاله. یا مثلا این پایه های اینا میتونه از این بگیره، از این ببخشید. یه متریال فوق العاده با کیفیت باحالیه بچه‌ها. این متریال اینو فکر کنم آوردم، خیلی خوبه متریالش. اینا بچه‌ها سیو کنید و داشته باشید، خیلی میتونه تو سرعت کارتون تاثیر بذاره. نکنید به اینجا حتی میتونیم بدیم. معمولا متریال استیل یا کلا متال و این چیزا خیلی نزدیک به هم دیگه هن. خب و برای همین فقط تو حالت مگه که مثلا کثیفی داشته باشن، مگه اینکه مثلا تو حالت رفلکشنشون خیلی در واقع تأثیر داشته باشه. اوکی بچه‌ها خیلی عالی برای ما اینجا. مثلا میتونیم از این ور الان بیایم یه متریال پارچه میخوام دانلود بکنم. میره بچه‌ها یه سری متریال هست مخصوصا واسه فرش استفاده میشه، مثل این متریال که استفاده میکنیم ما. نکنید همین فرشی که اینجاست خوش دیفالت تیم بود دیگه، از این استفاده میکنیم. میبینید یا مثلا متریال دیگه ای مثل این خیلی باحاله، فکر میکنم یه حالت جالبی داره. از این میتونیم استفاده کنیم واسه مبل، ولی خب زیاد جالب نمیشه، خیلی حالت مبله مامان بزرگه انگار. مثلا از این میتونیم استفاده کنیم. نکنید خیلی متریال خیلی خیلی جالب و باحالیه. اینا خیلی عالیه. یه ذره بچه‌ها این متریال من احساس کنم یه ذره باید سفیدتر باشه.
البته باز به تکسچرش بستگی داره ها، ولی خب شما اینجا داخل تینت هم میتونید حالا عوضش بکنید، مثلا یه متریال اینجوری بهش اضافه بکنید، ولی خب همه چی با اون تکسچرش بستگی داره که به نظر من خوبه و اوکیه. خب این جلسه هم کم زیاد شد. ببین بچه‌ها تقریبا متریال اوکی کردیم و خوبه. جلسه بعد میریم سراغ یه متریال ماربل و نمیدونم متریال در واقع شیشه رو درست بکنیم و متریال پرده و چیزای دیگه که حالا این جلسه در واقع زیاد طولانی نشه. پس تا جلسه بعد فعلا خدا نگهدار.